اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. و به نستعین انه خیر ناصر و معین. سلام و درود بر پیامبر خاتم، بر آل عزیز او، مخصوصاً حضرت سید الشهدا که این روزها ما به تبعیت از آن بزرگوار وقت عزا به تن کرده ایم. مدری باشد به اون جایگاه رفیع علوی و محمدی. صلواتی خط بفرمایید. هرچند باز هم صرف ادب و دستور عزیزان رو اطاعت کردم، به رغم اینکه بنده نیازمندم که بیشتر استفاده ببرم و در روزهای تاسوعا و عاشورا عموماً خیلی حال خوبی ندارم که بتونم صحبت کنم، حداقل مدیون عمر شریف و وقت عزیزان نباشم. آن هم در زمانی که استاد عزیزم جناب آقای شاکری اینجا تشریف دارن و ما رو به فیض اکمل میرسونند. اما کلمه دعوت کلمه رمزآلودی بود که جواب به زبان آوردن و من نتونستم دیگه اطاعت نکنم. من فکر میکنم همه شما چه فیزیکی و چه مجازی به این مجلس دعوت هستید. همه ما اگر غیر از این بود الان جای دیگری بودیم، در مقام دیگری بودیم، در مناسبت دیگری بودیم و در نبودیم، به هر حال تو این فضا نبودیم. پس همه ما میزبانیم. من فکر میکنم همه دنیا، این که فرمود تا عرش اعلم است و تا این دنیاست، من فکر میکنم دنیایی به حسینیه‌ای به بزرگی دنیا ما داریم و صاحب این مجلس که شال عذاب گردن دارد نیست جز حضرت رسول اکرم صلوات الله و سلامه علیه. با خودم فکر کردم تو این چند لحظه که دستور فرمودید، تو همین چند لحظه که چه بگویم، اونم تو این شبی که شام واقعا شب شام غریبان اهل بیت علیهم السلام هست، چه بگوییم که مدیون وقت شریف و عزیز حضار محترم بینندگان و شنوندگان این فرصت نباشیم. به نظرم اومد که در ادامه مطالبی که عرض کردم، اون حسینی که ما را با شور و شعور و این دوتا لازم و ملزوم همند، شور موتور محرک و پیش برنده انسانه که به انسان تحرک بود و اگر نباشد شور، همانند سوخت یک اتومبیل، همانند جریان انرژی که میرسه به یک دستگاه، حالا از نوع هر نوعی میخواد باشه، این پیش برندش اون شورشه. و اگر مثال اتومبیل مثال خوبی باشه که حتما ناقص است، اون فرمان و دنده و کلاج و ترمز هم نقش عقل و اندیشه و تدبیر رو که همین شور رو چجور هدایت کنیم. یک ماشینی که سوخت نداره اگر مدرن‌ترین اتومبیل در جهان باشه قطعاً حرکت نخواهد. و اگر یک ماشینی پر از بنزین، بهترین بنزین جهان باشه، توش باشه، ترمز نداشته باشه، فکر نمی کنم هیچ عاقلی در این ماشین
بنشینه. پس ما شور نیاز داریم و شعور، و اگر تعبیر شده از عزای امام حسین به دستگاه امام حسین، من فکر کنم این اتفاقی نیست این جمله، که دستگاه امام حسین، دستگاه انسانسازی امام حسین. اگر دستگاه یعنی یک سیستم، یک سامانه، چیزی که یک شروع داره، یک انتها داره، یک هدف داره، یک کنترل داره، یک عرض کنم نویگیشن داره، چیزی که عقل داره، تدبیر داره، ورود داره، خروج داره. پس دستگاه امام حسین من میتونم بگم دستگاه انسانسازی است. بسیاری از کسانی که گندلات دنیا بودن، به هیچ خدایی گردن نمیگذاشتند، در دستگاه امام حسین سر تسلیم فرود آوردن و حسینی شدند و یک شبه ره 100 ساله پیمودند. رسول ترک، قصه‌شو همه دوستان شنیدن احتمالاً، کسی بوده که دیگه تبریز، من زندگی نامه این مرد بزرگ خوندم، تبریز دیگه جای جنایت‌های این آدم رو تحملشو نداشتن. دیگه میگه برم تهران، مثل اینا که میگن دیگه تجارت ما در شهرستان باید بره به تهران، یواش یواش کوچ میکنن میرن تهران، سرمایه ما دیگه گنجایش بعد به ظرفیت تهران برسه وصل بشه، بعد از تهران مثلا بین‌المللی کنیم. رسول ترک میاد تهران، انقدر این آدم جنایت میکنه، انقدر آدم بدنامی میشه، انقدر هر روز از یک لجنکاری این آدم در سر زبونها میفته که هیئت آذربایجانی های مقیم تهران که تازه تشکیل شده باشه، یه روزی با میشه میخواد بره مجلس امام حسین. جوان‌ها اونجا با میسن میگن ما این آدم رو تو مجلس امام حسین راه نمیدیم، این مجلس امام حسین نجس میکنه این آدم، سراپاش بوی تعفن و تنفر داره، نام اینی بیاد تو هیئت ما، خلاص جوان‌های پرشور. بعد میگه درگیر میخوان بشن، بزرگان هیئت مثل مرحوم آقای زعفرانچی رحمت الله علیه که از بزرگان هیئت میاد بساطت میکنن، میگن آقا رسول نسخه امام حسین مثلا شما یا بزرگی کن مثلا، نه یا هر ترتیب. ایشان برمیگردد و میره. ساعت 2 نصف شب، این آقای زعفرانچی برادرزادی ایشون برای من تعریف کرد، گفت ساعت 2 نصف شب تهران قدیم در زمستان اون موقع که سرما استخوان سوراخ میکرد، اخیراً که این سالها دیگه سرد نیست، میگه در خونه آقا رسول رو محکم میزنن آنچنان که رسول از خواب بلند میشه، چه خبره؟ آقای زعفرانچی اومده در خونهش، آقا رسول بیا تو رو جد منو که ببخشی، تو رو شرف تو رو هر چی که هستی بیا بزرگی کن، من پیرمرد رو ببخش، فرداشم حتما بیا هیئت. آخه تو که آقای زعفرانچی نمیشه، من چند ساعت پیش شما رو درک کردی، مثلا اومدی وساطت کردی که ما رو بیرون کنی، من آدم متنفری بودم، واقعا هم هستم، من دلم شکست، شما از دستگاه بازی من انداختید بیرون. آقای زعفرانچی من باید بگی من دلیل این که تو این چند ساعتی از هیئت تا الان 2 نصف شب اومدی من بیدار میکنم، فردا صبح میبادی. گفت نه من الان اومدم در خونه، هم منو ببخشید با یه وضع خیلی پریشانی که من نمیخوام توضیح بدم. گفت باید به من بگی دلیل این کار چیه. گفت بهت میگم. چشم. من بعد از رفتن شما هیئت دیوان، بعد از که هیئت تمام شد تا دیر وقت هیئت سینه زنی و عزاداری میکردن به زنجیر زنی میرفتن، بعد باز بزرگان هیئت میشستن و همه جمع جوری و تشریف اینا. دیرتر من رفتم خونه 1-2 ساعت، گفتم سرمو بذارم که فردا باز هیئت برسم. همین که خواب رفتم دیدم شب عاشوراست. امام حسین ندا داد که هر کی میخواد بیاد کمک ما بیاد. همین منم دیدم عجب شب عاشوراست، بیبی زینب اونجاست، عباس، امام حسین واقعا بود. من زعفرانچی چه نشستی؟ منم بلند شدم هر چی میخواستم برم که اونجا، و اتفاقا دیدم اون پستی که خیلی نیاز به کمک داره دور و بر خیمه حضرت زینب سلام الله علیها است.
هرچی میخواستم برم دیدم یه سگی نمیذاره من نزدیک بشم. عجب این سگ من میخوام بپیونده بیام کمک کنم بابا من زعفران چیم. گفت خوب که نگاه کردم دیدم این کله سگ کله رسوله. این کله رسوله. گفت یه بار دیگه بگو. یه بار دیگه بگو. آقا این سر اون، یعنی سر اون سگی که دور خیمه زینب میچرخید کله من بودم. میگه آنچنان سرشو زد به دیوار اونجا محکم که هم سرش شکست هم اثرش موند روی اون دیوار. خیلی آدم قلچواق و قوی بوده. گفت یعنی بیبی زینب منو به عنوان سگ خیمه‌اش قبول کرده بود؟ این تو خواب شما؟ همین شروع شد از رسول ترک رسولی درست شد که عرفا به حالش قبطه می‌خوردن. به جای رسید رسول ترک که بزرگان حوزه وقت می‌گرفتن بعضی وقتا برن رسول رو ببینن. و این جمله یه شعر، من آذری نیستم اما ترکی کمی بلدم، این جمله‌ای که اون شاعر بزرگ فرمود، همیشه میگن رسول این جمله رو که میشنید قش میکرد و تا غروب وقتی به هوش میومد فقط این یه شعر رو تکرار میکرد یک سره. گفت خیمه‌لردن قتلگاهه گلمدن، یعنی از خیمگاه زینب تا قتلگاه که اومد، از زمان حضرت زینب سلام الله علیها عرض بکنید، خیمه‌لردن قتلگاهه گلمدن. بعدش میگه عمر من سرمایسی بیر عمرگن نقصان تابه. میگه حضرت زینب، خیلی زیباست این شعر. حالا من عذرخواهی میکنم از برادرانی که من شعر ناقص میکنم. فرمود حضرت زینب از اون خیمه ها تا قتلگاه که خودشو رسوند، از کل عمر حضرت زینب یک عمر تمام شد. چون راوی میگه که زینب سرش سفید شد. حالا این تعبیر شاعرانه است من نمیدونم. میگن این یه شعر و رسول اینقدر میخوند، اون زمان در کنم چی چیشم رو بعد و چی تاپق آخرش همش تاپق بود. این فعل خیلی عجیبیه. رسول ترک شد رسول ترک. به نظر شما این چه کیمیایی بود که به جان رسول ترک افتاد؟ ازش رسول قاتل، رسول جانی، رسول منفور. یک نگاه عنایتی بعد از 1000 خورده سال به رسول ترک عنایت بشه. دستگاه امام حسین دستگاه انسانسازی است. مسلمان، شیعه و هندو و کافر و گبر نمیشناسند. باور ندارید بیاید برید مسیحیایی که از امام حسین شفا گرفتن برای بچه‌ها شد. باور ندارید بیاید برید نظر و نیازی که میکنن همین هندوهایی که در بعضی جاها که یه دونه شیعه ندارن، اصلا نمیدونن امام حسین، خیلیشون نمیدونن چیه، فقط میگن ما از امام حسین حاجت میگیریم. اون مستندی که این آقای مستندساز درست کرده بود برای من تعریف میکرد، من واقعا میترسم این جاها رو برم چون مسئولیت آوره. عرض من اینه که این موتور محرکش که احساسات و ازش ایموشنال کوانتیتی نقل میکنن، EQ میگن نه IQ، این هوش عاطفی که آقا امروز فرمودن، این هوش عاطفی در امام حسین علیه السلام در اوج. اگر زهیر ابن قیم را که اصلا عثمانی است با یک نگاه کاری بهش میکنه که میشه حسینی، یعنی علوی و حسنی رو هم پشت سر هم میرسه و فاطمی میرسه میشه حسینی. دستگاه امام حسین علیه السلام به همین دلیله که بعضی وقتا گفت هر خاکی رو خوردنش حرام به جز تربت امام حسین علیه السلام. این شور
و این هیجان و این عاطفه و این گریه ها و اشک ها، اینها سرمایه سید خروشانی است که از اول خلقت شکل گرفته و قیام عاشورا هدایت شده تا اینجا به ما رسیده. و اگر نباشد این شور، اگر این شور حسینی نباشد، حسینی ها برپا نمیشه. اون عقل چوبین استدلال، پای چوبین ما بشینیم و خودمون استدلال کنیم و تحلیل کنیم کافی نیست. اون یه بخشه. اما آیا این کافیه؟ باید مواظب باشیم انحراف درش وجود نیاد. مواظب باشیم پیرایه ایجاد نکنیم. اگر حب اهل بیت باعث میشه که صفویه وزیر روزخانی تعیین کنن، اونجا به خرافات نشه. به ائمه علیهم السلام دروغ نبندیم. به زینب سلام الله علیها این عقیده بنی هاشم نسبت ناروای ضعف ندید. به امام حسین نسبت ضعف و نفلگی و نعوذ بالله طلب شدگی ندید. دروغ هم نگید. نسبت ناروا به امام معصوم دادن اگر روزه باشه انسان روزش باطل میشه. خب پس در سایر شرایط اینقدر در ردیف گناهان کبیره است. اگه بگیم امام اینو گفته در حالی که امام نگفته باشه، بگیم زینب سلام الله علیها چنین گفت چنان گفت، سعی کنیم یه بخشیش هم واقعا زبان حال رو به جای واقعیت نیاریم. خیلی از این مطالبی که گفته شده زبان حاله، بگیم زبان حاله. از اون طرف هم فکر نکنیم امام حسین شفیع ماست و هر غلطی بکنیم، هر گناهی مرتکب بشیم، حق و ناسی رو به گردنمون بیاد امام حسین علیه السلام. نه خیر، امام حسین خودش ابراز براءت کرد. همون روز ابراز براءت فرمود که ایها الناس، برادران من از شما راضیم. هر کی میخواد برگرده، میخواد بره از این شب استفاده کنید، مخصوصا اونهایی که چی؟ حق و ناسی متوجهشون هست. پناه بر خدا. امام حسین در همون لحظه هم بحث انسانسازی، بحث عدالت اجتماعی، بحث حقوق انسان ها نفرمود هر کس حق مسلمانی به گردنشه، فرمود حق الناس. کلمه ناس غیر از مؤمنین، غیر از مسلمین. ناس یعنی هر کس که اطلاق لفظ انسانی بر اون اطلاق میشه، چه مسلمان چه غیر مسلمان. اون مثال قشنگی که همتون شنیدید، گفت آدم 10 روز میره، شما اگر یه گونی برنج بذارید یه جایی که قهوه باشه، گونی برنج بیارید بیرون، بوی قهوه میگیره. عطر رو میگن مواظب باشید نذارید هر جایی، چون بو میگیره. یه چند ساعت برید تو قصابی، کنار قصاب دوستتون بشینید، اگه بوی گوشت نگرفتید اصلا برید تو عطاری بشینید، اون جایی که علفی دکتر علفی هم وقتی میای بیرون بوی پونه و بوی گیاه خشک میگیره انسان. آیا ما بوی حسینی میگیریم؟ انشالله گرفتیم و میگیریم. ناامید نیستیم از فضیلت‌های امام حسین، از نگاه امام حسین به نماز، از نگاه امام حسین به عبادات، به وظایف اجتماعی، به عدالت، به حکومت، به سرنوشت انسان‌ها چقدر ما تأثیر پذیریم. فرمود شیر را بچه همو ماند به دو یا همی ماند به دو، تو به پیغمبر چه میمانی بگو. ما چه نسبتی به امام حسین داریم؟ ما چه صفتی از امام حسین اکتساب کردیم؟ اون بحث شعورش. این گذر لوتی چیچی تو تهران معروفه. گذر یه لوتی تو تهران تو بازار هست به نام تو لوتی طاهر، همچین چیز. من پرسیدم از یه نفر که بچه اونجا بود، گفتم این چیه داستان این گذر؟ گفت چی بابا، طلبه رد می شده
یکی از این گندلاتای این منطقه مست کرده و چاقو جلوشو میگیره، میگه آخوند وایسا تو باید اینجا برای من روزه بخونی. این میخواد در بره، این مسته، حالاتش دست خودش نیست، کنترل، هی میخواد عذرخواهی کنه، هی جور در بره. میترسم از این آدم گندلات مست لایعقل. میگه آخوند همینجا باش تو باید برای من روزه بخونی. میگه آخه من اینجا جای روزه ببینیم یه جایی که میتونم به روزه بخونم. آخه روزه یه جایی میخواد که صندلی باشه، من روی صندلی بشینم. گفت صندلی نمیخواد، بیا بشین رو دوش خودم. لوتی طاهر بوده، بیا بشین رو دوش خودم. طلبه ها رو وادار میکنه، چون مدرسه چند تا مدرسه تو بازار داریم ما، طلبه ها رو وادار میکنه بشینه رو دوشش وسط گذر روزه امام حسین بخونیم. حالا این مست چاقو هم دست. طلبه میگه من روزه رو که تموم کردم 5 دقیقه زودتر می‌خواستم تمومش کنم، از اون روزهای سرپایی سریع تمومش کنم. مثلا روزه حضرت عباس خیلی روزه سریع و کوتاهی است. حالا یکی از این روزه‌های کوتاه رو شروع کردم به خوندن. یه دفعه نگاه کردم اینقدر منقلب شده، اینقدر گریه کرده این آدم، مستیش که پریده هیچ شد لوتی طاهر که سردسته هیئت‌های بازار شد. و همون نشستن چروی اون و اون روزه امام حسین، از وقتا امام حسین گوش ما رو میگیره که اینجا روزه رو خود وسط بازار سر گذر دوش یک آدم مست لایعقل رو میکنه صندلی روزه و منبر روزه برات که انسان سازی کنی. این شوره، اما پشت شعور هم هست. وقتی دیگه پیدا کرد دیگه میشه رسول ترک، میشه لوتی طاهر. خب ما زیارت عاشورا الان مستفیض شدیم، برادر عزیزم باز چه سوزه. این زیارت عاشورا از امام باقر علیه السلام نقل شده، البته همش نقل نشده، یه بخشایش میگن بعداً اضافه شده در اون چیزی که در آستان قدس هست، تا یه بخشیش هست کوتاه‌تر از اینه. من خودم ندیدم ولی از افراد معتبر فکر کنم از آقای دکتر شهیدی، علامه شهیدی، خدا رحمتش کنه، ما خدمت ایشون تاریخ اسلام توفیق داشتیم، تلمذ می‌کردیم. ایشون خیلی تاکید داشت که سعی کنید با سند صحبت کنید، سعی کنید حرفای بی ربط نزنید. خیلی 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 ایشون خداوند رحمتش کنه ان شاء الله. واقعا لفظ علامه که مقام معظم رهبری در مورد ایشون به کار بود، واقعا علامه. ایشون مجتهد مبرز، در این حال استاد تاریخ اسلام. هر جوری که نگاه به این آدم می‌کردی یک فرد چند بولی و واقعا اعلی الله مقامه. خب در همین زیارت عاشورا شما نگاه کنید چقدر امام باقر علیه السلام برای ما معرفت توش گنجونده. تمام احکام دین ما رو از تولا و تبرا توش میاره، از براعت میاره توش. اصلا به ما درس توحید میده، درس ولایت میده، درس انتقام. آقا خدایا من تنها جایی که آخه گفتم تنها جایی که ما میشینیم پیامبر و آل شما صلوات میفرستیم و با خدا همراه میشیم، همین آیه مبارکه است که ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. ان الله، به درستی که خدا و فرشتگانش یصلون علی النبی. کدوم نبی؟ این نبی الف و لام، این نبی یعنی محمد مشخص. یا ایها الذین آمنوا، شما هم بیاید زانو به زانوی فرشتگان بشینید، با خدا هم کلام بشید. اگر به حرمت صحبت با خدا هم که شده، صلوات و دعا و نذر و نیاز شما قبول میشه. صلوا علیه و سلموا تسلیما، تسلیم امرش هم باشید. یک جای دیگه ما باز پا به پای پیامبران، زانو به زانوی حضرت خاتم، خانم‌های معززه ما، مخدرات ما، زانو به زانوی بیبی زینب سلام الله علیها میشینن. این مجلس امام حسین، مجلسی است که همش شور، در این حال شعور ما تا الان نداشتیم. حتی اونایی که کمونیست شدن، تیغ کشیدن، شمشیر کشیدن مقابل
انقلاب اسلامی در آخرین لحظات از امام حسین دست برنمی‌داره. خود امام حسین به خاطر انقلابیگریش و به خاطر شجاعت قبول کرد. من ندیدم توی این اعترافات و توی این چیزا و توی این صحبت‌ها و مصاحبه‌ها اینا نشنیدم هیچ جا. ممکن بود خدا را انکار کنم بعضی توده‌ای‌ها و کمونیست‌ها و نمیدونم یه حرفا، اما امام حسین رو به واسطه اون شأن امام حسینی و شأن انقلابی و اون شأن عدالت‌خواهی و آزادی طلبیش اصلا به عنوان یک انرژی دهنده به همه نهضت‌ها امام حسین علیه السلام این انرژی میده. توی همین زیارت عاشورا که ما میخوانیم میگیم خدایا به ما مقام عنایت، مقام محمود عنایت. اصلا ما رو در ردیف کسانی که میخوان در رکاب امام معصوم برای انتقام جویی باشن ما رو جزو لشکر قرار بده. خب ما که میمیریم، پدران ما مردن، میمیرن، شاید بحث رجعت هم هست، چون رجعت روحی از مؤمنین برمیخیزن به یاری ما اونم هست تو این مفهوم نخوخته است با اجازه آقای شاکری، اینا که من میفهمم. بعد خدایا تو منو جز کسانی بده قرار بده که عظیم رضیت برش وارد شده، یعنی اینقدر من شریک غم رسول الله و شریک غم انبیا و اولیا و علی و فاطمه و حسن و حسین و خاندانش باشم. خیلی مقامه. گفت یه کسی به یه مقامی رسیده بود، یک با خودش گفت خدایا ظاهراً به ما عنایتی داری، میشه این مثلا حقه برای ما طلا بشه، در آن راه طلا شد. با خودش گفت کو شود دیده ای که از خدا کم بطلبد بلا پاسخ چشماشم را بیناش. کم طلبی. من فکر میکنم دعایی که ما میکنیم باید کم باشه، چون به خودمون نگاه نکنیم، به اون بر نگاه کنیم. شفاعت هم با ابزارش دوست، نه اینکه ما اومدیم مجلس امام حسین، البته که ما مقام پیدا کردیم مجلس امام حسین اومدیم، ولی نه با هر سرمایه‌ای. باید لیاقت شفاعت حسین رو هم پیدا کنیم که اون آخرش سر به سجده میذاریم میگیم اللهم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود. این به من روزی کن این شفاعت حسین رو، این اسباب و زمینه ها و امکاناتش رو هم و فهمش و معرفتش هم به من برسان که من به اون لیاقت برسم که روز قیامت مدال شفاعت امام حسین هم داره گرد. دیدید کارت میدن و بعضی کارت ورود، آقا شما این کارت میدازین گردن تو جلسات، اینا کارتشون بعضی مورد قرمز خورده، بعضیشون درجه 1 ان، بعضیشون درجه 2 ان، به تناسب میگن بفرمایید. شفاعت الحسین یوم الورود و ثبت لی قدم الصدق ان تنصر الله ینصرکم و یثبت اقدامکم. اگر خدا را یاری کنید، دین خدا را که همان امام حسین است، این که امام حسین فرمود به حالا در این نقلی که هست که حل ناصر ینصرنی، منظور که من دیگه تمام شد آقا، الان دیگه کربلایی نیست که با شمشیر بریم خدمت آقا. ینصرنی در کجا؟ احیای دین خدا، اصلاح در دین خدا، مقابله با هر گونه فضیلت است، احیای فضایل. پس ما همیشه خواسته شده ایم که اونجا در آخر دعا میگیم، در سجده هم میگیم در آخرین مرحله که ثبات قدم داشته باشیم با کی؟ مع الحسین و اصحاب الحسین. اصحاب الحسین کی؟ اول الذین بذلوا مهجهم دون الحسین علیه السلام. میدونی مهج کی رو تعریف کردن؟ مهج میگن اون خونابه آخرین قطره قلب که خونابه بشه اسمش مهج میگن. حتی بعد از شستشو هم باز یه قطراتی میاد که بعضی قائل به پاکیش ممکنه باشن.
اونها حتی اون خون آخرین خون رو هم فدای حسین. یه جمله هم من بگم و عرضم رو تمام کنم، اصلا حال صحبت ندارم، عذرخواهی میکنم، پراکندگویی میکنم، عذرخواهی میکنم. شب شام غریبان باید پریشان باشیم. حرفامون اگر پریشانه انشاءالله خودش به بزرگی خودش میبخشه. این جمله رو بگم: یاران امام حسین علیه السلام بعد از اینکه اون همه امام اصرار کرد که آقا برید بچه های مسلم، بنی عقیل بلند شید، کفایت میکنه مسلم شما رو، نمیدونم غیر بنی هاشمی ها، هر که بلند شد، گفتم به اون داستان 70 بار سوزاندن و آتیش زدن و خاکستر به باد دادن. بعد امام حسین مقام و جایگاهشون رو بهشون نشون داد. میخوام عرض کنم آقا، بچه های جنگ ما، بچه های فداکار ما ندیده در راه تو همچنان جان دادن. اونها بعد از این که خودشون اثبات کردن امام جایگاهاشون رو بهشون نشون داد. اما بعد از 1000 خورده سال فداکاران راه تو یا ابا عبدالله در این انقلاب، در این مملکت ندیده خریدار تو شدن. حتما به اونها عنایت داشتی. پس این حلم ناصر ینصرونی تا ابده. اون شعور اینجا باید به دارمون برسه، با همون شعوری که موتوری که پشت ما هل میده و ما رو میراند به سمت این حسینیت، باید شعورمون رو هم فرمان و عقل و عقلانیت رو به کار بگیریم که هرچه میتوانیم این دین خدا را در همه عرصه آب نمایانیم. و نه گفت فرمود کونو لنا زینا ولا تکونو علینا شینا. آقا امام صادق فرمود آی شیعیان ما، زینت ما باشید نه اسباب شرمندگی ما. یعنی آقا امام زمان علیه السلام. من شرمنده از آقای حرفا نزدم. آقای نگاه به رسول ترک کردی، ازش رسول ترک یه نگاه به یکی از وهابی‌های بسیار بسیار خطرناک کردی. من این آقا رو دیدمش، گفت آقا من امام حسین رو در خواب دیدم، منو هدایت کرد. بهش گفتم واقعا چی شد تو این همه کتاب، این همه سخنرانی ها، این همه؟ یا آقای هم شنیدم، نمیدونم کشتنش نکشتنش، یه پیرمردی اخیراً در حجاز در تلویزیون رسمی این کشور سخنرانی کرد. مفتی بود، میدونی که اینا فتوا مفتی، یه مفتی اعظم دارن، بقیه هم مثل مجتهدین و فتوا دارن، صاحب فتوا. این آقا رو آورد تو تلویزیون، گفت ما رأیک یا شیخ فی الحزن علی الحسین. گفت واجب الحزن علی الحسین و البکاء علیه واجب. گفت شیخ هذا فتوا. گفت فتوا؟ گفت اصلا فتوا چیه؟ من کیم که فتوا بدم؟ این عین دین است. حزن و گریه بر حسین عین دین است. و من انکره خرج من الاسلام. اصلا ضروری دین نیست. الله اکبر. ما هیچ فتوا اینجوری نداریم. ما در شیعه نداریم همچی فتوایی. گفت ضروریه و هر کس منکر حزن و اندوه در این ایام بر ابا عبدالله الحسین باشه قد خرج من الاسلام. من بعید میدونم به ما حسین بین آدم عنایت نداشت. چرا که فرمود العلم نور یقذفه الله فی قلب من یشاء. عربا به این فندک میگن مقذف. فندک چون یه جرقه میزنه دیگه، آتیش میگیره، گاز دیگه، یه جرقه. فرمود العلم نور. علم خیلی کتاب نیست، خیلی الان اونا علم ها، ولی اون العلمی که میگه یقذفه الله فی قلب من یشاء. یک پیرمرد مفتی 70-80 ساله رو یه جایی به دادش میرسه که میاد میگه واجب و ضروری دین است البکاء علی الحسین و الحزن. و وای
در احوال ما که پدران ما در طول تاریخ همیشه دست ارادت به سینه داشتند و ادب کرده‌اند. مادران ما در هیچ مراسمی نبوده حتی به شیرشون هم اگر بودیم قطعاً اشک‌هایی که بر حسین ریختن با شیرشون منظور شده به جان ما خورنده شده است و استخوان و روح ما پرورش پیدا کرده است. وای بر ما که اگر حسینی نباشیم آن گونه که دیگران از راه میرسند. فرمود تا عاقل کنار آب پی پل میگشت، دیوانه پا برهنه از آب گذشت. نکند دیگران در حسینی بودن در عمل بر ما سبقت بگیرند. نکند. این که عراقی ها تو تلویزیونشون گفتن قاسم جان نمیدونی به تو چی بگیم تو شب مسلم باید تو رو بزرگ کنیم یاد تو را، چون تو مهمان ما بودی. نمیدونیم بهت علی اکبر بگیم، نمیدانیم بهت عباس بگیم چون دستان قطع شد در راه ما دفاع از ما. نمیدونیم قاسم جان بهت اصلا قاسم ابن حسن بگیم چون اسم قاسم بود. ما وقت محرم به تو چی بگیم؟ این سردار سلیمانی، این قاسم سلیمانی چطوری حسینی شد؟ یک نابغه بزرگ نظامی دنیا که حتی جان کری وزیر خارجه سابق آمریکا با در یک جلسه گفت به تمام عرب ها اینا نشستیم گفتیم یکی مثل قاسم سلیمانی دارید تو؟ مهم گفت ژنرال قاسم سلیمانی. یکی مثل قاسم سلیمانی داریم. قاسم سلیمانی یک فردی از یک روستایی از راهبر کرمان بیاد اینجوری، اما تو مسیح درست شور حسین با شعور حسین. و امام حسین من فکر میکنم دیدم جاهایم تاییدم شده این حرف توسط بعضی از عزیزان، من از اونها نقل میکنم، خودم عددی نیستم، که امام حسین این هدایت انگلیسی هم داره، چون مطلق هدایت ایشون ان الحسین مصباح الهدی و سفینه النجات. این برای بعضیا چراغ ویژه، برای بعضیا میونبر نشون میده، برای بعضیا توجه خاص داره. من فکر میکنم باید حاج آقا دعا کنیم، انشاءالله شما دعا کنیم از اونا باشیم. من تو وقت گذشت دیگه عرض ادب نمیکنم، از استاد عزیز خودم حضرت حجت الاسلام از مستقیم آقای شاکری میخوام به فیض برسونم. سلام میکنم فقط به امام حسین، شما تکرار کنیم همین ثواب رو امام حسین بلافاصله جواب میده طبق فرموده خودش. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین و رحمت الله و برکاته. سلامت خدا.